یه خانومی هم داره منو تعقیب میکنه. گوجه سبز ترش. کیزی داره گوجه سبز بینه؟ ترش. به یکی از توریستی ترین مناطق دنیا خوش اومدیم. نیلوفر از این قضیه خیلی ناراحت شد. سلام، صبح بخیر. الان روز 8 ما داریم راه میفتیم به سمت ونیز. دیشب که داشتم برنامه‌ریزی امروز میکردم نگاه کردم که وقتی تو کمود دارم تنظیم میکنم مسیرها رو، مسیرهایی انتخاب کنم که برای دوچرخه‌های کورسی مردم معرفی کردم. خوبی این قضیه چیه؟ دوچرخه‌های کورسی دیگه خاکی و اینا نمیرن، بیشتر از توی مسیرهای آسفالته میرن. به خاطر همین امروز احتمالاً از یه همچین خیابونای بیشتر سفر خواهیم کرد. آسمون آبیه، آفتابیه و همین دلیل با سرعت خوبی داریم پیش میریم. قانون جدیدی هم که اومده تو ونیز، برای ورودی شهر باید 5 یورو پرداخت بشه. یه خانومی هم داره منو تعقیب میکنه خیلی وقته از آلمان، همینجوری داره پشت سر من میاد. اگه من یه وقت گم شدم، یه بلای سر من اومد، ایشون بوده. خبر داشته باشی. و یک شنبه است و مردم اومدن کلیسا. عقد و عروسی هم که داریم. 50 کیلومتر هم موندیم به دریا. هوای مقدار مرطوب‌تر از لپ لپ. من بچه بودم یه فیلمی میداد، اون موقع کسی به ما نمیگفتش آقا چند سالته. این پیجی ریتینگ ها نبود، البته بود، تو ایران نبود. یه فیلمی میداد، یه خانواده بودن اومده بودن از یه کشور دیگه، از یه شهر دیگه، آدم سیاسی بود نمیدونم چی بود، اومده بودن مسافرت. بعد تو همون مسافرت یکی از این مافیاها اومد شلیک کرد به بچه طرف. آقا این از بچگی من 3 سالم بود، نه بیشتر بود، 5-6 سالم بود. اصلا این زخمای خودشو گذاشت دیگه. من PTSD شدم مثلا از اون موقع. فیلمایی که اون موقع پخش میکردن خیلی عجیب غریب بود. مثلا کارتون مورد علاقه خواهر من آنا شرلی بود. و بدبختی، بیچارگی. وقت مثلا همون موقع توی ترکیه و نمیدونم کشور اروپایی جادو میکردن، جنبل میکردن، مثلا میخندیدن. بعد این مدت هم سطل سحرآمیز و اینجور چیزا اومد، کم کم یه مقدار اوضاع تلطیف شد. تا یه زمانایی نمیدونم سال 78-9 فکر کنم وضع خراب بود، خیلی شعر رو بپخش میشد. نه از موتورهای وسپا که خیلی محبوبن اینجا، یه آدم به زور روشون جا میشه. درد میکنه؟ گلای لاله اینجا هم که این پر گلای لاله است. خب زندگی من تو این نقطه به 2 قسمت تقسیم شد، قبل و بعد این واقعیت. الان فهمیدم که این گلایی که ما می‌دیدیم شقایق بوده، لاله نبوده. من فهمیدم که اینا لاله‌ان. حالا یه افکت جالبه، این 2 تا ابرا تو 2 تا لایه مختلف هوایی هم و مسیرشون تقریبا برعکس همه. اون لایه بالایی داره به سمت راست میره و این ابر سنگین‌تر داره به چپ میره. یه نکته که خیلی جالبه، من و نیلوفر جفتمون متوجه شدیم، هر چقدر داریم به سمت جنوب و به سمت ونیز میریم احساس میکنیم که از نظر امکانات داره بهتر میشه، آسفالت بهتر میشه، شهرها قشنگتر میشن، ماشینا بهتر میشن و در نتیجه احساس کنیم که این قسمت‌های ایتالیا هر چقدر جلوتر میریم داره پولدارتر میشه. روز اول ما خیلی برداشت خوبی از ایتالیا نداشتیم، ولی هی داره قشنگتر میشه.
نمیدونم تا حالا این حسو داشتین یا نه، ولی وقتی بچه بودیم یه هفته ها خیلی طولانی تر از الان بودن، یعنی زمان دیرتر میذاشت. به خاطر شاید اتفاقای زیادی که میافتاد اون موقع تفریح میکردیم و اینا. امروز به ذهنم رسید که این هفته ما شبیه به اون هفته های بچگی همون بود. اینا به اسم بیدود یه زمانی تو تهران هم بودن، نمیدونم هنوزم هستن. یه شرکت چینی بود فکر کنم. خب یه لحظه حواسم رفت به گوشی. تو خیابون یه از این میله های سیخکی گذاشته بودن، من اینو ندیدم، خیلی سبز و خیلی نازک بود. بعد مستقیم رفتم توش. این دست دنده من آسیب دید، سیمش هم پاره شد. سیمشو دارم منتها دست دنده دیگه کار نمیکنه. خب رسیدیم به هتلمون مستره، آخرین ایستگاه تموم شد. این یکی هم به پایان رسید. طولانی شد. این سفر ما رو هی سورپریز میکنه. اینم گوجه سبز. ما چند وقت هم چیزی ندیدیم، تو آلمان که نیست اصلا. نیلوفر چه چشای تیزی داره، گوجه سبز بینه. چطور بای؟ خیلی خوشمزه. شما کلا این تو ایتالیا خیلی سخت بتونیم پیاده رو پیدا کنیم. داریم میریم ولی پیاده رو داری میخوری؟ خب به یکی از توریستی ترین مناطق دنیا خوش اومدیم. حتی اگه از ونیز اطلاعات زیادی هم نداشته باشین، از همون بعد به ورود بعد از پیاده شدن از اتوبوس و قطار این مجموعه جزایر شگفت زده‌تون میکنه. 127 تا جزیره که به وسیله 175 کانال از هم جدا شدن و با پل دوباره به هم وصل شدن. توی این شهر زیبا که بیشتر به یه اثر هنری شباهت داره، نه اثری از ماشین هست، نه موتور و نه حتی دوچرخه. میشه گفت دوچرخه حتی ممنوع و تنها وسیله تردد قایق‌ها محسوب میشه. جالبه که این شهر حدوداً 250,000 نفری که مساحتی تقریباً برابر با تبریز خودمون داره، البته با تمام مسیرهای دریایی و کانالهاش، روزگاری بزرگترین شهر اروپا بوده. تعداد زیاد توریستا ما رو سورپرایز نکرد، ولی چندان هم انتظار اینو نداشتیم که تو ترافیک آدما گیر کنیم. نمیشد 5 نفر رو با هم دید که به یه زبان مشترک حرف بزنن. علیرغم شایعه‌ها ما اصلا بوی لجن احساس نکردیم و تنها بوی جلوکی که تو کوچه‌هایی با کانال‌های متروکه حس میشه، که اون هم علتش سکون آب و تمیز نشدن این کانال‌هاست. البته ریشه این شایعه برمیگرده به سال 1990. گویا از سال 1800 تا 1990 بعد از اینکه حکومت جمهوری ونیز منحل میشه و ونیز به ایتالیا میپیونده، کلا تمیزکاری و تعمیرات ساختمونا پشت گوش انداخته میشه. این رو هم بذاریم کنار بالا اومدن آب دریاها، کلا شهر خیلی وضعیت جالبی نداشته و گویا واقعا داشته تبدیل میشده به لجنزار که البته جلوش گرفته میشه. آخه ونیز شهریه با بیش از 1000 سال قدمت، نمیشه که همینجوری این چشمه پول رو ولش کنه. ولی با این وجود گویا الانم ساختمونا وضعیت چندان جالبی نداره. ونیز از اونجایی که از قدیم یکی از متروپول‌های اروپا محسوب میشه، از انواع و اقسام ملیت‌ها در اون هستن که محله‌های خودشونو داشتن. جالب‌تر از این که تو جزیره‌های دورتر دیگه اثری از این گتوهای شهرکا پیدا نمیشه. مثلا جزیره قبور سرنشه، جزیره‌ای که برای مردگانه، جزیره دیگه مورانوه که از قدیم شیشه‌گرخونه‌ها تو اونجا فعالیت داشتن و الان ظروف بسیار گرون و شیکی تولید می‌کنن که البته بعضیشون واقعا قشنگن. شاید تو اینترنت بشه ارزون‌تر هم پیدا کرد، چون تو ونیز گرون فروشی واقعا خیلی رایجه. جزیره دیگه سن راسموه. سن راسمو جزیره‌ایه که واسه کشت سبزیجات و سبزیجات و جالب‌ترینشون جزیره نووو و وچیوه، جزیره‌ای که حکم قرنطینه و بیمارستان داشت.
قایق‌ها که بهشون گوندولا میگن رو میتونید تقریبا تو اکثر کانال‌های ونیز ببینید که یه جورایی حکم لیموزین رو دارن تو ونیز. اینا رو میتونید به قیمت نفری 80 یورو سوارشون بشین و گشت نیم ساعته تو کانال‌های شهر بزنید که واقعیتش یکم گرونه به نظر من. البته میشه گفت تو ونیز همه چی گرونه، ولی گرونی تو خیابون سالیزاده ساموئزه یا خیابون پادشاهان جور دیگه ای معنی میشه. اینجاست که دیگه فقط باید قیمت کنید. بعد از گذر از معروفترین خیابون شهر با گرونترین مارک‌های دنیا از گوچی و ورساچه گرفته تا فندی و هرمس میرسیم به میدان سن مارکو، بزرگترین میدان شهر که محصور به کاخ دوک، کلیسای جامع سن مارکو، کتابخونه و موزه ونیز و البته کارخونه کشتی سازی که روزگاری محل کار 10,000 نفر بوده. باور کردنش سخته، ولی این میدان تنها 175 متر طول و 82 متر عرض داره، ولی با این وجود بزرگترین میدان و جزیره شهره و تو خودش چندین میراث جهانی یونسکو رو جا داده. ما خیلی دوست داشتیم که از شیشه گرخونه‌های جزیره مورانو دیدن کنیم. معمولا در کارخونه‌ها بازه و میتونین شما تا ساعت 5 از این کارخونه‌ها دیدن کنید. با خریدن بلیت 10 یورویی سوار اتوبوس دریایی شدیم و به سمت این جزیره حرکت کردیم. ولی اطلاعاتمون کافی نبود و نمیدونستیم که فقط تا ساعت 5 بازن. دیر رسیده بودیم و متاسفانه نتونستیم ما رو بگیریم و نیلوفر از این قضیه خیلی ناراحت شد. ولی خب تونستیم یه گردش خوبی توی جزیره مورانو داشته باشیم. مورانو مثل ونیز خیلی شلوغ نیست و شما میتونید اونجا مردم عادی که اونجا زندگی میکنن ببینید. تو راه برگشت به هتل تو اتوبوس اتفاقی ماتیو رو دیدیم. با ماتیو اول تو رستوران آشنا شدیم. کارمند خوش اخلاق رستورانی بود که گوشی و پاوربانک ما رو با روی باز گذاشت تو شار. میگفت ونیز نصفش خونه‌های اجاره‌ای هست. اگه یه خونه اینجا داشته باشی و اجارش بدی تو ایر بی ام بی، نیازی نداری دیگه تا آخر عمرت کار کنی. ولی باید میلیونر باشی که بتونی اون خونه رو بخری. متو مثل خودمون خیلی گرم و خوش صحبت. هی سعی می‌کرد مسیرمون رو بهمون نشون بده. نقشش هم دائم روشن بود که با ما بگه کجا پیاده‌شیم. تجربه جالبی بود. به هر حال ونیز رو دوست داشتیم و امیدوارم که باز هم بریم. اینجا هم عکسای خیلی قدیمی همون هتل